حس بدی چرا اینجوریه؟ وای نه. راجع به ماشین اقتصادی صحبت کنیم یه خورده. از یه ماشین اقتصادی چه انتظارایی داری؟ مصرف سوختش بهینه باشه، قطعاتش ارزون باشن و طبیعتاً زود به زود خراب نشه. حالا این انتظاراتیه که به صورت بیسیک باید داشته باشیم، ولی چیزی که الان من به نظرم تو 2024 انتظار میره این که ماشین واقعا خوشگلم باشه. یه سری آپشن مثل ریز اومدی آدم احساس نکنه که حس بدی به آدم نده. مثلا میری یه ماشین میگیری میگه با فلانی که رفته ماشین اوبر گرفته، اون شکلی هم نباشه. یا واقعا فکر کنم 2024 دارن قدمای بزرگی برمی‌دارن، ماشین خیلی سر حال و جذاب شدن، حتی اقتصادی‌ها. امروز یه اقتصادی آوردم که اینجا اقتصادی البته تو ایران لاکچری محسوب میشه و خیلی محبوبه. چرا محبوبه؟ چون همه آدما دوست دارن سلفی بگیرن دیگه. اوکی فهمیدم. ایوه بریم ماشینو بریم. خدا وکیلی سر من یخ شدم. بریم نکن. خب امروز اومدیم با نیسان سنترا، یکی از اقتصادی ترین نیسانایی که توی بازار کانادا میتونین بخرین. نمای ظاهری ماشین طراحی قشنگی داره، گریل مشکی که اینجا کار شده، جنسش پلاستیکه ولی از لحاظ ظاهری خیلی قشنگه. کروم اینجا رو میبینیم، چراغا طراحی قشنگی داره که توی تریمای مختلف تعداد اینا بالا پایین میشه. این کاملا ظاهریه، گولشو نخورید. میریم سراغ رینگ ماشین. رینگ 16 اینچی کروم و مشکی کار شده. چون ماشین اقتصادیه خیلی توی طراحی چیز خاصی توش نمیبینیم. البته با وجود این که دارم میگم اونجوری هم نیست که خیلی ساده باشه و به چشم نیاد. آینه ها برقیه، سنسور نقطه کور داره، از داخل توی در کار شده. شما اگه آینه‌تون بخار کرده باشه، روش برف نشسته باشه، تو کانادا برفای معروف کانادا اینا، این مشکل نمیخورین چون اون چراغ داخل. دکمه های قفل کردن در رو دارین اینجا روی دستگیره ها کاملا به صورت کلاسیک کار شده. سانروف داریم روی سقف ماشین که اینجا بهش میگن مون روف، یه سانروف کاملا معمولی. نمای ظاهری این کشیدگی که داره، این خط مشکی که دارید اینجا میبینید این امضای نیسانه. توی ماشینای نیسان توی مورانو فکر کنم اینو شروع کرد که سقفو از بدنه یه حالتی جدا میکنه. یه حس قشنگی توی طراحی بهتون میده که احساس میکنید این سقف شاید مثلا حالت جدا هستش. وقتی هم سردته هم دستت ضربیده. بیایم سراغ قسمت طراحی عقب. من به نظرم قوی ترین جای ماشین طراحی عقبشه. بسیار طراحی پخته ایه. مثلا از زاویه بغل که به ماشین نگاه میکنی حس مرسدس بنز CLA رو میده. بسیار توی شب میشه اشتباه گرفتش با مرسدس بنز، هرچند که اصلا طراحی کپی نیستش و کاملا به ذائقه خود نیسان طراحی شده، عوض شده، ولی اون حس رو میده. بعد این طراحی عقب بسیار یک دست و تمیز و همونطور که محمد گفت اون خط مشی کار میکنه بی‌نظیرش کرده طراحی رو. تریمی که ما اینجا داریم تریم SV هستش. من چیزی که خوشم میاد نیسان جدیدن شروع کرده نیسان رو توش نوشتن و رنگ کردن که یه بعد داده به آرم، خیلی قشنگه. ما توی این تریم S داریم، SV داریم، SR داریم. همشون حالا مثلا این SV مونروفه، یه سری آپشنای بیشتری داره. بعدن حالا در تریماش توضیح میدیم. این رنگ امسالش هست آتلانتیک گری بهش میگن. این یه خورده تم متفاوت‌تری داره. همه کمپانی‌ها این یکی دو سال گذشته حالا ولف گری بهش میگن، یه خاکستری خاصیه. حالا بعضیشون تم سبز توش بیشتر داره، بعضیشون تم آبی، ولی بسیار رنگ خوشگلیه. واقعا یکی از بهترین رنگاییه که من توی مارکت دیدم توی این سال. بسیار به ماشین میاد. صندوق ماشین با اینکه از بیرون کوچیک‌تر نشون میده ولی خوب جا داره. چیز خوبی که هست اینه که این صندلی‌ها کامل میخوابه و باز فضای بیشتری رو برای
جابجا کردن وسایل به شما میده. خود صندوق جادار و خوبی هستش. این زیرم بهتون یه دونه زاپاس و وسایل عوض کردن لاستیک رو بهتون میده. البته این زاپاس لاستیک معمولی نیست و فقط برای جابجا شدن در مواقعی که شما پنچر کردین. یه چیزی هم که جدیدن دیگه توی ماشینا میبینید اینه، شما کسی رو دزدیدین توی صندوق گذاشتینش، اون بتونه از اینجا فرار کنه. ولی به این فکر نکنید که من اگه بخوام کسی رو بدزدم اول اینو پارش میکنم بعد میذارمش توی صندوق. موتور 4 سیلندر خطی داره. ببین نگاه کن، تونسته از یه موتور 2 لیتری تنفس طبیعی ابوالفضلی 149 هست و بخار قدرت بکشه رو. بسیار موتور قابل قبولیه، اصلا کند نیست، به اندازه کافی شتاب داره واسه شهر، برای مصرف شهری دیگه. برای مصرف شهری از سر آدم هم زیاده، حتی تو جاده هم میتونه جواب بده. آره تو جاده عالی. حالا به دلیل اینکه ویدیو پخش میشه و مدلش مشکل میشه خوب نیست. آره، و اینا هم با این ماشین سرعت‌های حتی تا 120 کیلومتر بر ساعت هم رفتم توی کانادا. آره و کاملا امکان پذیر هست، خیلی هم ماشاءالله خوب راه میره. ولی شتاب بخوای کل کنی با مردم، دوباره این بستگی، ما داریم در رابطه اینجا صحبت میکنیم، ماشینا که رو جاده اینجا داره تو کانادا میچرخه، توی ایران باهاش برین طبیعتاً از پس خودش جلوی خیلی از ماشینا برمیاد. ما داریم اسپسیفیکلی در رابطه بازار کانادا صحبت میکنیم. توی اینجا بخوای کل بکنی، ببینید یارو هوندا سیویک تایپ آر بغلت میزنه پودرت میکنه. در رابطه انجینشون یه چیزی میخوام بگم اینه که گیربکسش CVTه دوباره و خب دیفرنس جلو هم هستش. گیربکس CVT رو خیلی مردم یه سری خیلی خوششون میاد، یه سری خیلی بدشون میاد. کلا میگن مصرف سوختاشون رو کمک میکنه بیاد پایین، چون دیگه دنده های مختلف نداره. ولی اون حس رانندگی یه خورده توی ضعیف‌تر میشه نسبت به دنده‌ای. بسیار روی این موضوع کار شده، واقعا اون حس شما نداری. یعنی اگر ندونین CVT چیه نخواین فهمید. وقتی دارین ماشین رانندگی میکنی حس متفاوت‌تری به شما نمیده، دنده ها درست عوض میشن، اون ویژوالی به شما اون حس میده که همون انجین عادیه، گیربکس عادیه. اولین ماشینی هم که تو کانادا گرفتم نسخه 2021 برند نیوی همین سنترا بود و واقعا زیباتر بود نسخه قبلش نسبت به اینی که دارم میگم. نسخه قبلش این فقط یه فیس لیفت شده، فقط جلو پنجه‌اش عوض شده، وگرنه اتاق سال 2021 به صورت کامل عوض شد. الان هم همونه، چه اینتریور چه داخل چه بیرون همونه، فقط این جلو پنجره رو عوض کردم. من قبلی‌ها رو بیشتر دوست دارم، بیشتر اسپورت بود. ولی حس میشه که ماشین لوکش مثلا 9 از 10 نسبت به رقبا، ولی دفعه از نظر پرفورمنس در مقابل اونا رقیب نداره. یعنی انجینی که بخواد رقابت بکنه نداره. مصرف سوختش چیزی بین 107 تا 109 کاملا قابل قبوله. و اینکه گیربکس های جدید میگن مشکلات قبلی رو نداره، چون قبلی‌ها نیسان قدیمی مثلا سنترای قدیمی مال 10 سال 15 سال پیش که نگاه می‌کنی به مشکل خوردن. برای همین هم هست که مثلا می‌خوای بری ماشین 15 ساله بخری، می‌تونی کرولا بخری، سیویک بخری، اینا یه خورده بیشتر اذیت میکنن. ولی جدیدا میگن که این مشکل رو نداره. هرچند که شما به هر حال این ماشینتون رو تو کانادا زندگی میکنین، هر 3-4 سال دارین لیز میکنین، عوضش میکنین، برن نیو سوار میشه که هیچ وقت مشکلش نخواهد داشت. ژاپنی عین همه ژاپنی‌های دیگه حس حال رانندگی خودشو داره، بسیار مقرون به صرفن. حالا به بحث قیمتاش هم که برسیم یه گپی میزنیم. واقعا ماشین خیلی حرفری گفتن داره تو مارکت. آقا بریم تو دیگه. من واقعا آخرین چیزایی هم که داشتم یخ زد. خب طراحی فرمون یه فرمون نسبتاً دی شکل خوشگل داره که روش پر از دکمه است، دکمه هایی که میتونین باهاش تنظیمای روی کلاسترتون رو انجام بدین. حالا یه سری چیزا رو اینجا بهتون، یه سری آپشنا رو میده که میتونین لین کیپ و بلایند اسپات و امرجنسی بریک و اینا رو تنظیم کنین. دکمه های کنترل موزیک رو داریم که صدا رو کم و زیاد کنیم، موزیک رو عقب جلو کنیم. اینورم کروز کنترل تطبیقی داریم که روشن خاموش کردن و تنظیم سرعت و اینکه کنسلش کنین، فاصله با ماشین جلویی رو، اینا رو میتونین از روی فرمون تنظیم کنین. خود کیلومتر یه صفحه‌ای وسطش اضافه شده که توی نسل‌های قبلی این نبود، خیلی کوچیک‌تر بود. این
کار گرافیکی، نسبتاً گرافیکی که دارید میبینید توی اون مدل‌ها وجود نداشت. شیک و ترتمیز کیلومتر رو دارید که هم به مایل زده هم به کیلومتر، 240 کیلومتر. یه LCD 8 اینچی نسبتاً خوب داره نسبت به قیمت ماشین و اپل کارپلی و اندروید اوتو روش هستش. جالبی این سیستم اینه که گوش بدین صدای ویندوز XP میده باش که کار میکنی. برای آدیو هم بهتون رادیو میده، میتونین از USB پلی کنین، بلوتوث پلی کنین یا اینکه از روی خود کارپلیتون موزیک پلی کنین. سیستم صوتی قابل قبوله. توی تریمای بالاتر سیستم صوتی قوی تری هم میتونین داشته باشین. برای تنظیم بخاری و کولرتون 2 محوره هست، میتونین 2 طرف رو تنظیم جداگونه داشته باشین. این خیلی عالیه. گرمکن صندلی 2 حالته داره، هر 2 طرف جلو. دست دنده خوشگلیه. این پشتشو که میگیرین خب کار دنده عوض کردن رو انجام میده. یه دکمه دیگه که اینجا میبینین داره، این وقتی روی حالت دی باشین، وقتی فشارش میدین اینجا میبینین DS میشه، حالت اسپورت میشه ماشین. دکمه استارت استاپ اینجا داریم. یه اوتو آف اینجا هست که میتونین اینو روشن خاموش کنین. جاهایی که ماشین رو ترمز میکنین این ماشین خاموش میشه، اتوماتیک روشن میشه برای پایین آوردن مصرف سوختتون. یه دونه جای فندکی داریم، یه دونه USB A و یه دونه USB C داریم. کنسول وسط نسبتاً جای خوبی داره، میتونین کلی وسیله توش جا بدین. شلوغه الان، مهم نیست چون ماشین برای کسیه. ما داریم فیلم برداری میکنیم. 2 تا کاپ هولدر اینجا داریم و یه جای موبایل که این شارژر نیست ولی جای خوبیه برای قرار دادن موبایلتون. در کل ماشین حس خوبی بهت میده موقعی که میشینی توش. این دریچه کولرها هم حس خوبی بهت میده، از لحاظ طراحی هم خاصه، هم خوشگله، هم یه جورایی نوستالژی و کلاسیکه. این ورم دکمه هایی که داریم، دکمه های تنظیم نور صفحه کیلومترتون رو دارید که میتونید کم و زیادش کنید به صورت دستی، اتوماتیک نداره. دکمه صندوق عقب که باز و بسته بشه و that's it. بزنیم بریم. روز بسیار خوبی برای رفتن. زمین لغزنده است، برف اومده، الان یخ زده. خیلی پرفکت کاندیشن که ما بریم ما میگه یک تست درایو خوب داشته باشیم. بهترین روز برای فیلم برداری بوده در دنیا. سواری بسیار قابل قبول خوبی داره. آره خودش. مثلا النترا من خیلی خودم دوست دارم. یه مشکلی که با النترا دارم، قطعات پلاستیکی بسیار توی صورتته. مثلا یه دونه زاویه اینجا داری دستگیره پلاستیکیه، مثلا اومده روی اینا کار کرده. بله حالا یعنی 100% چرم نیست، ولی اصلا این حس ویژوال داره. شما یه درتو نگاه کن، یعنی حس کیفیت رو میبینی و این خیلی باعث میشه که اصلا حس این ماشین عادی معمولی که مثلا تو کلا این خیلی اتفاق خوبیه که توی این سگمنت که ماشینای به قول خودمون اقتصادی هستن داره این اتفاق میفته که هم یه خورده از لحاظ ظاهری هم از لحاظ آپشن دارن بیشتر به این ماشینا داره رسیدگی میشه، داره تو چیز بیشتری دریافت میکنی در برابر پولی که میدی. دقیقاً من به نظرم من هیچ چیزی رو توی این ماشین تغییر نمیدم. مال خودشه، طراحیش بسیار قشنگه. یه خورده حس و حال مرسدس بنز رو به شما میده این دریچه ها. از سال 2021 که اومد من همین حس رو داشتم، چون خب مرسدس بنز سال‌هاست، از سال 2015 که روی اسکلاس اینا طراحی این شکلی دریچه هوا رو انجام داده، ولی بسیار به سبک خودش کرده. یه چیزی که حالا جالبه بگم توی نسخه ایرانش بهتره، مانیتورشه. مانیتور بزرگتر رو امسال روی حالا خاورمیانه پخش کرد گذاشت، ولی توی اینجا هنوز داره مانیتور نسل قبلش میارتش. بقیه چیزا همه چی شبیه همونه که توی ایران هست. یه تفاوت دیگه هم که داره اینه که خب تو نسخه‌ای که تو ایران داره پخش میشه هایبریدش هستش و تکنولوژی ای پاور نیسان داره کار میکنه اونجا، ولی خب توی کانادا ما همچنان فقط نسخه بنزینی رو داریم. عمدتاً کلا تو همه نیسانا مدل S مدل پایه است که حالا بعضیشون هستن SMT همون مانوال ترانسمیشنه، چون اگه دنده دستی بخواین خیلی دیگه ارزون باشه اون رو هم داره.
بعد یه مدل اس عادی داره که فقط تنها فرقش اینه که اتومات میشه. مانیتورش همچنان کوچیک‌تر از اینه، این 8.9 نزدیک 9 اینچه. اون یکی ها مانیتورش فکر کنم 3-4 اینچی اگر اشتباه نکنم. بعد مدل SV میشه که همین تریم هست، هرچند که SV و SV مونروف با هم فرق میکنن. SV مونروف جدا از این که حالا یه دونه سانروف براش گذاشتن، چند تا دونه آپشن بیشتر رو هم روی ماشین میاد و شما دارین. یعنی SV مونروف رو نداره؟ SV خالی هم مانیتورش کوچیک‌تره هم مانیتور وسطش. چون وقتی میشه SV مونروف فقط سانروفش اضافه نمیشه، یه 2-3 هزار دلار گرون‌تر، یه 4 تا آپشن مثل مانیتور بزرگتر، مانیتور وسط بزرگتر روش اضافه میشه. یعنی شکلی نیست که بگی حالا من سانروف اینقدر برام مهم نیست بذار ارزان‌تر رو بخرم. یه 2-3 تا آپشن دیگه هم واقعا فرق میکنه که خیلی کمک میکنن. اینکه مانیتورها بزرگترن تو ماشین خیلی خوشگل‌ترش میکنه. بعد مدل SR رو داریم، چیزی که من قبلا داشتمش، و SR پریمیوم. حالا تو SR 2 سال گذشته و امسال مدل میدنایت هم آورده. SR میدنایت با مدل SR هیچ فرقی نمیکنه، فقط آینه ها مشکی میشن، سقف مشکی میشه، یعنی بیشتر تریم مشکی تو ماشین میاد، رینگا مشکی میشه و اسپویلر عقب هم مشکیه که خیلی خوشگل ترش میکنه. ترمزستاری خودکار، چه جلو چه عقب، رادار نقطه کور، کروز کنترل تطبیقی، تمام اینا روی همه ماشینا، روی همه تریما داره عرضه میشه. توی این سایز ماشین اون دوربین 360 درجه خیلی چیز مهمی نیست. ماشینای گنده تر به نظرم. من اینجوری میبینم که اگه ازش استفاده بکنی تو هر ماشینی میتونه کمک بکنه 100%. اگر استفاده کنی. کجا ازش استفاده میشه کرد؟ خیلی موقع ها مثلا من خودم میادم توی مثلا من توی خیابونی بپیچم، دوست دارم یه فرمون برم. خیلی موقع ها پیش میاد که مخصوصا مثلا به فرض مثلا اینه که نمیخوام بگم مردونه زنونه نشکنم، ولی مثلا این جوری دور میزنی، اگر که مثلا آقا باشه خیلی موقع مهم نیست بقیه من وای میستن، هول نمیشه طرف، میگه اوکی من دارم تندقه‌مو میگیرم دیگه، وایس من دور بزنم. ولی شاید خانم‌ها بیشتر اهمیت بدن که وای مثلا ماشین داره میاد، اگه وای نسته چی، یا مثلا خیابونو بستم، یه خورده مثلا اون موقع بخوان اهمیت بدن، نگرانشن، بترسن هول کنن نخواد مثلا دنده عقب بگیره، یه دور فرمون بره. اینکه دور این 360 درجه روشن میشه، میبینی که داری میزنی به جدول دیگه. این جاها یا مثلا اینکه میخوام ماشین رو پارک کنن، میبینی داره لاستیک عقبت میخوره به جدول. این خیلی کمک میکنه که کمتر این اتفاق بیفته، ولی به شرط اینکه واقعا ازش استفاده بکنی. چون دوربین 360 درجه در حالت دنده عقب فعال میشه، در حالت عادی یه دکمه اینجا اضافه تر داره که تو میزنی میتونی روشنش بکنی. تو حرکتم توی سرعت پایین داری حرکت میکنی میتونی بزنی فعال شه، ولی خودت بزنی، ولی اگه نزنی که استفادهش نمیشه. و همین واسه یه آپشن فنسی میشه که هیچ وقت هیچ استفادهش نمیکنه. کلا نیسان خیلی دوست داره ادای بنز رو در بیاره. آره این ترمز دستیارم گواه دیگه ای برای این قضیه است. ترمز دستی و چراغ و دریچه کولر و یعنی کاملا توی یه ماشین سادهش داری این همه چیز میبینی. ولی خب فرقش با کمپانیای مثلا کمپانی ژاپنی شکلی که ایده میگیره ولی نمیاد مثلا کار خوشو آسون کنه همونو وارد تپ بندازه تو ماشین. من خورده ای نمیگیرم به ماشین چینی. این روزا هم داریم میبینیم ماشین چینی دارن بی‌نظیر کار میکنن. واقعا همینم انتظار میرفت. چند سال پیش همیشه میگفتن یه روزی میاد که ماشین چینی بازار دنیا رو میگیرن. واقعا دارن به اون روز نزدیک میشن. خیلی دارن تلاش میکنن و پیشرفتشون واقعا قابل قبوله. ولی خب یه اتفاقی که میفته همیشه این بوده که میاد طراحی مثلا وارد تسلا رو میدید تپ یه ماشین میزد مثلا دقیقاً همون، فقط مثلا آرم تسلا روش نبود، یه چیز دیگه بود. تلاشی نمیکردن چیزی بخوان جابجا بکنن. این الان مثلا توی نیسان شما میبینی این مال نیسان، تو این ماشین میشین احساس می‌کنی توی بنز نشستی، اشتباه نمیگیریش ولی یادت میندازه اون قضیه رو. آره. این کاملا موضوع جالبی هستش. کپی نیست، الهام میگیره. کاپی نمیکنه. کاپی نمیکنه. دقیقاً. خب این دکمه رو زدی؟ من بهش کردیت میدم. نه هنوز. دکمه رو بزن جایی که لرزان دست گاز بده که اس هم زدیم ببینیم پرواز میکنه چقدر فرق میکنه. اون وجود نمیکنه بیاد همش معلوم بود قیافش که به ما اعتماد نداشت. اوه نه باشه اصلا دارم یه بار دیگه وایسم دور حرکت کنیم بدون اس ببینم فرقی هم میکنه. نه
یس خیلی فرق حتی اون اویسی گفتی برای بررسی ماشین نبود مثل از جنرال میگم ولی نظرت محترمه. نه واقعا فرق میکنه. نه پشت اون میبینن تو دوربین نمیتونیم بچه نشون بدیم. پشت اون میبینی از شبیه پشت اون CLA رو نکن. آره ولی من به نظرم حتی اومده پخته ترش کرده. یعنی من چیزی که روی نیسان اتفاق میفته واقعا دوست دارم. یعنی با اینکه الهام گرفته از CLA قسمت عقبش چراغش، ولی واقعا نمیدونم تو سبک سیاق من به نظرم خیلی به ماشین میاد، خیلی قشنگ‌تر در آوردتش. میگم همه چیز خوبه، صندلی‌ها واقعا اوکی‌ان، قابل قبولن. اصلا با توجه به ماشینایی که اینجا آدم میبینه و سوار میشه، خب ما همش داریم میگیم اقتصادی و ماشین اقتصادیه، ولی در نوع خودش سوارش میشی این حس رو بهت نمیده که یه ماشین ارزون سواری. به سلیقه من توی مازدا تیریای جدید، توی همه مازدا تیری‌ها اینو حس میکنم که یه ماشین ارزون سوارم، ولی مثلا توی این حس نمیشه. متریال خوبه، صندلی نسبت به ماشینی که سواری صندلی خوبی داره، راحت، امکانات خوبیه. رادار نقطه کور که توی توضیحات بیرونم بهتون گفتم خودش جزء امکاناتیه که سانروفی که میبینین همه چی داره این حس رو بهتون میده که یه ماشین خوب سوارین. حتی توی بازار کانادا که خیلی از بازار ایران متنوع تره و میتونین ماشینای خوبی داشته باشین، این ماشین کاملا شما رو میتونه راضی کنه. یه چیز جالب بهتون میگم که شاید رمز موفقیت نیسان توی چند سال گذشته بود. ما از سال 2021 به شدت دیدیم که نیسان داره رشد میکنه. حداقل میگم من دارم بازار آمریکای شمالی رو میگم، سنترا بسیار به نسبت گذشتهش داره بیشتر فروش میره. علتش اینه که طراحیاشون رو عوض کرد، بسیار ماشینای قابل قبولی ان، قدرتشون خوبه، فضاشون خوبه، ولیو فور د مانی یا همون ارزش نسبت به پولی که پرداخت میکنین واقعا بی‌نظیره. این ماشین باورتون بشه یا نه ارزون ترین ماشینی هستش که به نسبت رقباش میتونین بخرین. وقتی دارم رقبا رو میگم نام میبرم. از تویوتای کورولا ارزون تر میافته براتون، بسته به تریمای قابل قبول همدیگه ها. یعنی مثلا اگه ما داریم تریم متوسط یا فولی لودد کورولا رو مقایسه می‌کنیم، باید با تریم فولی لودد این، نه اینکه مثلا بگیم که آقا کورولا که میشه ارزون تر، ولی فضای خیلی بیشتری بهت میده نسبت به کورولا. از کورولا ارزون‌تر براتون میفته، از هوندا سیویک ارزون‌تر براتون میفته، از مازدا 3 حتی براتون ارزون‌تر میفته، از النترا براتون ارزون‌تر میفته، از کیا فورته براتون ارزون‌تر میفته. و خب این خودش حرفیه دیگه. تو یه ماشین ژاپنی سوار میشی، از دو تا رقیبای کره‌ای هم ارزون‌تر داری پول میدی. علتش چیه؟ علتش اینه که داره با ریت 99 صدم، یعنی کمتر از 1% میتونین 2 ساله لیزش بکنین و بی‌نظیره. همه رقبا ریت‌های بسیار بسیار بالاتری دارن. یعنی نه اینکه فکر کنین ماشینشون خیلی خفن‌تره، بهرهشو دارین میگین، شما دارین پول بهره میدین، پول و ارزش ماشین رو نمیدین. و این بسیار سیاستگذاری درست نیسانه، بسیار به ماشین مطمئنه که توی بعد از 2 سال ماشین رو میخرن مردم. واقعا اینکه شما وقتی لیزش میکنین و ماشین رو دارین، وقتی میارین پسش میدین، خب نمایندگی اون رو به عنوان یه ماشینی که حالا 30-40 هزار تا راه رفته میفروشتش به عنوان یوزد کار یا همون ماشین دست دو. انقدر خیالش راحت هست که لازم نیست گوش شما رو ببره و بیاد یه ریت عجیب غریب بگیره که پس فردا ماشین میخواد بفروشه 4-5 هزار تا افت قیمت داره ماشین، آردی از شما اون 5-6 هزار تا رو بهره گرفته باشه. واقعا این بسیار سیاستگذاری درستی هستش. بسیار طراحی چراغ‌ها و جلو پنجره نسل قبلی این ماشین رو من دوست دارم. مدل 2023 2022 2021 2024 که اومد این گریل جلوشو عوض کرد خوشگله، ولی اصلا قبلیه رو باید ببینین چقدر دلنشینه. اتفاقی که توی سیویک هم افتاد، نسل قبلی خیلی طراحی قشنگ بود. باز این موقع نسل عوض شد، توی این نسل عوض نشد، این فیس لیفته و اصلا فقط قوی ترین قسمت ماشین رو زده داغون کرده. مثلا من نمیدونم مثلا چرا نمیاد مانیتور رو گنده کنه. الان رقبا همه مانیتوراشون بزرگه، نمیشه بیاین دست بزنید. ولی اگر که دنبال یه ماشینی هستین که بیشتر نیازهاتون رو برطرف کنه، سنترا کارتون رو میتونه انجام بده. خب آقا جنبندی این که ماشین خوبیه، نسبت به پولی که دارین میدین بیشتر بهتون حال میده. اگه میخواین یه سواری خوب داشته باشین که هم به درد مسافرت میخوره تا حدودی،
بخوایم با چیزای گرون‌تر مقایسه نکنیم. پاخورش خوبه. همین که خب اقتصادیه. اگه بخوای با ماشین کار کنی تو کشورهای، حالا تو کانادا، تو کشورهای پیشرفته، قاعدتا تو ایران کسی اینو بخره باش کار نمیکنه، ولی اگه بخوای باش کار کنی، اوبر کار کنی، ماشین خوبیه. اگه بخوای سواری روزانت باشه، ماشین خوبیه، اقتصادیه، همه جوره قابل قبوله و راضی میکنه آدمو. فقط اوبر رو که گفت، اوبر رو پارت تایم ما این ماد کار کنین. اگر میخواین زندگیتون رو اوبر بچرخه، برین یه کرولا بردارین هایبرید یا یه دونه سیویک بردارین، چون این مصرف سوختش از اونا خیلی بالاتره. خدا وکیلی از ما بپذیرین این ویدیو تو دمای منفی 10 درجه ضبط شده، بعد بیرون باد سوز میاد. خیلی سرده. منفی 1 ولی فیلز لایکش منفی 13. آره یعنی یه جوری باد آدم میزنه، آدم همه جا شخ میکنه. از ما ببخشین. از ما ببخشین درسته؟ ما رو ببخشید. ما اومدیم کانادا، انگلیسیمون که بهتر نشد ولی فارسیمون از بین رفت. مرسی که ما رو تماشا میکنین. تو با دوربین خودت سوال کن، به من نگاه نکن. من اونو بیشتر مرسی که ما رو تماشا میکنین. دمتون گرم. نظراتتون رو به ما بگین توی کامنت ها، واقعا برامون مهم هستش. میبینیم و سعی میکنیم که همون جوری که شما دوست دارین جلو بره ویدیوی بعدی رو ضبط بکنیم. انتقادات، پیشنهادات، لینکش میزنم پایین، پیشین بالا. این زیرم بیاین بنویسین که توی ایران الان قیمت این ماشین چنده به تومن و به دلار، ببینیم که شما چی دوست دارین. ایران داره چه اتفاقی میفته. چیزی رو آره. با توجه به قیمتی که داره یا رقباش برای شما بیشتر مد نظر هستن. آره بنویسین دوست دارین که همچین ماشینی داشته باشین یا نه. دمتون گرم. ممنون از لطفتون. شب و روزگار خوش. همش دوست شدم تایی برام موجی بشم دیگه.